سلام به مخاطبان عزیز. امروز اومدیم به منطقه 10 تهران و داریم وارد ایستگاه مترو رودکی میشیم. ایستگاه رودکی یکی از ایستگاه‌های خط 7 مترو تهرانه که در تقاطع بزرگراه شهید نواب صفوی و خیابان امام خمینی قرار داره. از نظر موقعیت جغرافیایی میتونیم بگیم این ایستگاه در جنوب غرب تهران واقع شده. این ایستگاه در 23 تیر ماه سال 1397 یعنی 3 سال پیش در عمق 27 متری زمین بازگشایی شده و همونجور که شما دارید می‌بینید قشنگ مشخصه که شیک و تازه تأسیسه. خط 7 مترو تهران میتونه جنوب شرق تهران رو به شمال غرب تهران متصل کنه. شما در ابتدا از ایستگاه ورزشگاه تختی در جنوب شرق تهران میتونید وارد این ایستگاه بشین و بعد از گذشتن از ایستگاه‌هایی مثل بسیج، گلها، آهنگ، میدون شهید محلاتی، مخبر، 17 شهریور، قیام، مولوی، میدون محمدیه، وحدت اسلامی، مهدیه، هلال احمر، بریانک، کمیل به این ایستگاه برسین و بعد از این هم به ایستگاهی مثل نواب، توحید، باقرخان، دانشگاه تربیت مدرس، بوستان گفتگو، برج میلاد، میدون صنعت، شهید دادمان، میدون کتاب و در آخر هم به ایستگاه یادگار امام در منطقه سعادت‌آباد تهران برسیم. یعنی تو این شلوغی تهران خیلی راحت میتونید از جنوب شرق به شمال غرب بریم که واقعا خیلی عالیه. فقط یک نکته رو بهتون بگم که هنوز ایستگاه یادگار امام بازگشایی نشده و شما نهایتاً تا میدون صنعت میتونید برین در شهرک غرب. خب ببینید تو هر ایستگاهی مسلماً یه سری تابلوها برای راهنما قرار داده میشه که شما هم اینجا میتونید ببینید. ما همونجور که میبینید این خطوط متروه که ما در این ایستگاه قرار داریم، تو ایستگاه رودکی که الان بهتون نشون میدم. شما به دو روش میتونید تو مترو بلیط تهیه کنید. یکی اینکه اگه کارت داشته باشین میتونید به این وسیله این دستگاه ها کارت خودتون رو شارژ کنید که اگر با این روش بخواین حالا بلیط مترو پرداخت کنید 1800 تومان میشه، یا از این گیشه‌هایی که اینجا قرار داده شده بلیط تک سفره بگیرید که اینجوری 200 تومان گرونتر میشه و حدوداً 2000 تومان میشه. البته اینم بگم بهتون که از این کارت ها میتونید برای مواردی مثل بیارتی و اتوبوس‌های داخل شهری هم استفاده کنید. خب ما اینجا وارد سمت چپ میشیم، به سمت میدون صنعت میریم. دو تا ایستگاه رو با هم دیگه میریم که یکی ایستگاه نواب صفوی و اون یکی هم ایستگاه توحیده. یعنی ما ایستگاه توحید از مترو پیاده میشیم. خب اگه بخوام موارد تکمیل‌تر به شما بگم، مترو تهران روزانه 2,500,000 نفر مسافر داره که واقعا رقم زیادیه و اگر مردم از مترو استفاده نکنن یا اگر مترو نبود واقعا زندگی مردم تو تهران رفت آمدشون دچار مشکل میشه. خب من دیگه صحبت خودم رو تموم میکنم. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو همراه ما بودین. اگر اینجور ویدیوها رو دوست دارین ممنون میشم که کانال ما رو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید. سابسکرایب کردن و لایک کردن باعث میشه که ما هم انگیزه بیشتری بگیریم و هم این ویدیو به افراد بیشتری نمایش داده بشه. اگر از هر جای ایران و تهران، از ایستگاه‌های مترو، از پاساژها، از خیابون، میدون، از هر جایی که خواستین میتونید تو قسمت کامنت ها برای ما اونجاها رو بگین. ما اگر بتونیم با کمال میل حتما از اون مکان‌ها فیلم برداری میکنیم. امیدوارم که همیشه و هر جایی که هستین موفق باشین.
تو قلبم بگی آرزو به من امید میداد با یه شیرینه گرمی اون روزای آتشینه نمیخوام از مجرد بریز عشقی هوشیار گونه های نازنینه دوست دارم زنگ صدا رنگ خوش رنگ چشم زندگی شیرینه بود دوست دارم زنگ صدا رنگ خوش رنگ چشم زندگی شیرینه بود توی این زمان عشق میمونه عاشقی و پرسی رفت محبت غم شده شهری موارد سفر مسافرین محترمی که قصد ادامه مسیر به سمت ایستگاه سالیگیری یا فرهنگ سرا دارند در این ایستگاه راهنما وارد خط مرور شوند. پیرای سکاره ده آقا بازخانه برگردن ها رو خنجیرات ده آقایان همیش کنه مرسی سوزه ده بعد بریم بالا که میریم بعد یعنی تو خیابون اسکندری شمالی به سمت میدون انقلابه. خواهش می‌کنم.
Grazie.